آشیانه عقاب. در این سفر سراغ قلعه‌ای در ارتفاعات علموت شرقی در استان قزوین می‌روم که قرن‌هاست حوادث و داستان‌های اسرارآمیز و رمزآلودی را در خود جای داده است به نام قلعه علموت و یا آشیانه عقاب. ارتفاعات علموت در کشور ایران به دو قسمت شرقی و غربی تقسیم می شود و سرزمینی پهناور به شمار می آید. اینجا شهر معلم کلایه مرکز بخش علموت شرقی است. پس از پشت سر گذاشتن چندین آبادی در دل کوهستان‌های علموت با طبیعتی بکر و زیبا به اول روستای گازرخان محل آشیانه عقاب می‌رسم. در بین مسیر با یکی از اهالی روستا همراه می‌شوم. حاج جان میگفتی اینجا کجاست؟ اینجا الان میری برای گازرخان، محلش اسم گازرخانه. گازرخان، روستای گازرخان. روستای گازرخان داره میرسه به قلعه حسن صبا. قلعه حسن صبا تاریخش خیلی زیاده، باها بلد نیستم. کتاب علموتی داره، کتاب بزرگه. داشتم من بچه‌ام گرفتن گم کردم، الان پیدا نمیشه. کتاب علموتی مخصوص همینجا بود ها؟ مخصوص همینجا بود. یه چند صفحه خونده، بقیه‌اش دیگه نخونده، بچه‌ها برشون چهار گم کردن. خیلی بزرگ بود، 1000 صفحه بود. اون گم شد. ما یه کمی از اینجا این حسن صبا خیلی تاریخش زیاده، ما وارد نیستیم اونطوری با شاید بخوایم تعریف کنیم. ولی خب اینقدر میدونیم که حسن صبا آدم زرنگی بود. اومد اینجا ساکن کرده، خلاصه چند نفر جمع کرده، اینجا ساکن کرد خلاصه متد کار کرد، خیلی زحمت کشید، زندونا رو بیرون کرد، آزاد کرد. خیلی الان معلوم است که اونجا اگه مثلا اتاقای زندونی هست معلومه افاری کرد. ولی خب به حال میگن مردم به نیکی یاد میکنن ازش. جان به نیکی یاد میکنن. بله مرد خوبی بوده. این همینجوری روزای دوشنبه می اومده اینجا جای جنگجویش بوده، هم نماز جماعت برپا میکرده، هم برای سربازا تعمیر میداده. کجا؟ این بله اینجا میگه پیربی دشت. الان درخت است، اون یه بیابون بود. بیابون. بله. دژ علموت بر بلندای روستای گازرخان قرار گرفته است. از همان نگاه اول مشخص است یک کوهنوردی نیمه سنگین در انتظار من برای رسیدن به قلعه است. آشیانه عقاب. این همچین شیبی رو باید بریم بالا. این شیبه اینجاش بکنم دیگه 70 درجه شد. حالا خوب وجود این پله ها یکم کار آسون کرده. تعریف شده. ببینید هیچ راه نفوذی به این قلعه وجود نداشته. ما الان تقریبا بالای قلعه هستیم ولی خب هنوز نرسیدیم. دوستی رو دیدیم اینجا نشسته، میخوایم باشون صحبت کنیم. درود بر شما. خسته نباشید. درود بر شما، سلام بر شما. خودتون رو معرفی کنید. من مشایخی هستم. آقای مشایخی کجا اومدیم ما الان؟ آمدیم به قلعه علموت ولی وسط راهیم تا به خود قله برسیم. وسط تقریبا 2/3 راه رو اومدیم. 2/3 راه رو اومدیم. بعد خب شما قبل از اینکه بیایید اینجا چه اطلاعاتی داشتید راجع به این قلعه؟ والا میدونستم که فرقه اسماعیلیه به رهبری حسن صبا اینجا مستقر بودن، مقاومت میکردن. یک کتابخونه خیلی بزرگی اینجا بوده. اینا یه مقداری خلاصه با خلافت عباسیان مشکل داشتن و اینجا مستقر بودن حدود سالهای زیادی و آخرش با حمله مغول
هولاکوخان و یه مقدار هم شاید با همفکری‌های خواجه نظام الملک که همکلاس حسن صباح بوده اینجا رو یه دو دستگی بین اینجا ایجاد میشه، بین کسانی که اینجا بودن و اینجا تسلیم میشه. ولی اینا مهم اینه که یک نوع مکتب فکری داشتن که اون بر اساس اون مکتب فکری شاید اگر کسی تو اون مکتب رشد میکرد شریعت زدایی هم میکردن، یعنی بعضی از احکام شریعت رو دیگه مهم نمیدونستن. وقتی اینا خودشون روحشون رو پالایش میکردن و در اون مکتب رشد میکردن و اینا بهشون میگفتن باطنی ها فکر کنن و در نتیجه خلافت عباسی به اسم باطنی ها با اینا با انگیزهای مذهبی مقابله میکردن و به هر حال داستان جالبی، انگیزه های جالبی داشتن. من آمدم ببینم اینا کجا مستقر شدن. جالبه. دوباره مسیر اصلی قلعه را در پیش میگیرم. راه باریک و تند و تیز با پرتگاه‌ها و درهای عمیق که هر لحظه سختی صعود و مرموز بودن قلعه را بیشتر معرفی می‌کند. یک مسیر زیگزاگی با بیش از 300 پله سنگی. نفس‌ها به شماره افتاده و گریزی نیست، باید به قلعه رسید. در بین راه همیشه به این فکر می‌کردم چگونه این بنا ساخته شده و چگونه مصالح به بالای کوه بردند. جای بسی تعجب است. درباره ساخت این بنا و استحکامات قلعه در بین تاریخدانان اختلاف نظر بسیار است، اما بیشتر آنها سال ساخت این بنا را به دوره اول حکومت سلجوقیان چیزی حدود 1000 سال قبل می‌دانند. حسن صباح که پیشتر از او سخن به میان آمد در سال 482 هجری قمری چیزی بالغ بر 900 سال قبل این دژ تاریخی و نظامی را به تصرف خود درآورد. دژ عقاب. حسن صباح رهبر گروهی از مسلمانان ایرانی بود با گرایش فرقه اسماعیلیه نظاری که بر علیه حکومت وقت سلجوقیان و همچنین خلفای عباسی در بغداد قیام مسلحانه کرد و با تشکیل گروه‌های چریکی، مرموز و فدایی با ایجاد رعب و وحشت در دل دشمنانش مرکز فرماندهی خود را در این قلعه به نام آشیانه عقاب قرار داد. حسن صباح بلافاصله پس از استقرار در علموت به اصلاح و توسعه استحکامات و انبارهای آذوقه آنجا پرداخت، به طوری که از لحاظ دفاعی و مایحتاج علموت را چنان قلعه تسخیرناپذیری کرد که میتوانست در برابر محاصره‌های طولانی مقاومت کند. محوطه بالای قلعه به دو بخش شرقی و غربی تقسیم می شود. ساختمانی در میان با طبقاتی زیرین با آجر و سنگ و ملات مرسوم قدیم ساخته شده که خود به اندازه یک روستا وسعت دارد. قلعه با ارتفاع 2363 متر از سطح دریا و 200 متر ارتفاع از کوهپایه و 20,000 متر مساحت و همچنین به علت بنا شدن در کنار پرتگاه‌های بسیار عمیق و غیر قابل نفوذ تسخیرناپذیرترین قلعه تاریخی ایران و حتی جهان لقب گرفت. این آب انبارشون بوده. آب انبارهایی در بالای قلعه موجود است که آب باران را در آنها برای ماندن طولانی بر بالای قلعه ذخیره می‌کردند و همچنین می‌توانستند کشاورزی اندکی داشته باشند. همه اینها حکایت از قلعه خودکفا، مرموز، دژی نظامی و تسخیرناپذیر دارد.
ورودی که الان داریم تنها جدیدن و یه ملاسرایی که به دست آمده نشونه بوده فکر کنم دیده باشه تابلو ملاسرا. زیر ملاسرا حدودا 11 متر رفتن پایین، 3 طبقه به دست آمده. 3 طبقه ساختمون اون زیر به دست آمده که هنوز در حال کاوشه که راههای ولی ورودی‌های اون طبقات به دست نمی‌آمدن. در حال کاوش. آقای کاظمی توضیح میداد که در واقع اولین بار اینجا دوره اشکانیان اومدن. آره نه دوره اشکانیان در بعد دیگه سکندت جالب است بدانید حسن صباح اهل مطالعه و دانش بوده و تاریخدانان گواه بر وجود کتابخانه بزرگی در قلعه علموت دارند که هزاران جلد کتاب و حتی کتاب‌هایی به قلم خود حسن صباح و صدها نامه و دستورات نظامی محرمانه بوده که در نهایت بعد از مرگ طبیعی حسن صباح و دوره جانشینان وی پس از تسخیر قلعه توسط هلاکوخان مغول این کتابخانه به آتش کشیده و از بین می‌رود. گذشته از مذهب و کیش حسن صباح و یارانش و مبارزه او علیه حاکمان وقت که بسیار گسترده و نیاز به مطالعه تاریخی دارد که در این مجال نمی‌گنجد، بنای قلعه علموت که به آشیانه عقاب مشهور گشته با رمز و رازهایش برای بسیاری از گردشگران ایرانی و خارجی دارای اهمیت فراوان بوده و هست، تا آنجا که چند سالی است طرفداران جهانی بازی‌های کامپیوتری راز قلعه علموت را در بازی‌های شاهزاده ایرانی و اساسین کریدز جستجو می‌کنند. اساسین یا اساسین حکایت از همان گروه حشاشین دارد که به یاران حسن صباح گفته می‌شد. در طول تاریخ روایت‌های اشتباه و تحریف‌های گوناگونی از این کلمه وجود دارد، اما حشاشین به گروهی اطلاق می‌شود که داروساز گیاهی بودند و از اونجایی که کسب و کار یاران حسن صباح در کوهستان‌های علموت که مستعد علف‌های خودرو و درمانی است، خشک کردن و تجارت گیاهان دارویی بود، به آنها حشاش و یا حشاشین می‌گفتند. سنای هشدار